امروز به سراغ یکی از عمیق‌ترین و تحول آفرین‌ترین کتاب‌های قرن 20 می رویم. انسان در جستجوی معنا، نوشته ویکتور فرانکل. این روایت قدرتمند از زبان یک بازمانده هولوکاست ما را از دلرنج‌های غیرقابل تصور عبور می‌دهد و نشان می‌دهد چگونه روح انسان می‌تواند حتی در ناامید کننده شرایط نیز معنا و هدفی برای ادامه زندگی بیابد. از تاریکی اردوگاه‌های کار اجباری تا بینش‌های رهایی بخش معنا درمانی، سفر فرانکل سرشار از مقاومت، امید و کشف معناست. همراه من باشید تا ببینیم چگونه تجربه‌های او می‌توانند الهام بخش ما در یافتن معنای زندگی خودمان باشند. این داستان درباره زندگی روزمره یک زندانی عادی است، نه شرح وقایع هولناک جنگ جهانی دوم که بارها در کتاب‌ها و روایت‌های مختلف ثبت شده اند. تمرکز ما بر انسانی است که همه چیز خود، حتی هویت خویش را از دست داده است. این روایت داستان مبارزه‌ای است در برابر تمام احتمالات. تلاشی ناامیدانه برای حفظ حس خود بودن در میان ظلم و ستمی بیرحمانه در اردوگاه‌های کار اجباری. این زندانیان بینام به اعدادی صرف تقلیل یافته بودند. هویت و کرامتشان از آنها گرفته شده بود. ما را شمک صدا می‌زدند. ما نه قهرمان بودیم و نه شهید. فقط اسکلت‌هایی از گوشت و استخوان بودیم که برای تکه‌ای نان می‌جنگیدیم، در حالی که همزمان تلاش می‌کردیم انسانیت خود را حفظ کنیم. روانشناسی معمولاً نیازمند فاصله گیری است، اما هیچ فرد بیرونی هرگز نمی‌تواند رنج یک زندانی اردوگاه را به طور کامل درک کند. تنها کسانی که آن را زیسته‌اند، حقیقت آن را می‌فهمند. در ابتدا می‌خواستم این کتاب را به صورت ناشناس منتشر کنم. نمی‌خواستم کسی چیزی فراتر از شماره زندانیم درباره‌ام بداند. اما بعد فهمیدم که آشکار کردن هویتم می‌تواند افراد بیشتری را به خواندن این کتاب ترغیب کند. هرچند در اردوگاه به عنوان روانپزشک کار نمی‌کردم، اما نزدیک به 3 سال را به عنوان یک زندانی بیمار در آنجا گذراندم. تنها چند هفته پیش از آزادی بیشتر وقت خود را در خطوط راه آهن به کندن زمین و کار اجباری می‌گذراندم. یک بار حتی به تنهایی تونلی حفر کردم. کریسمس سال 1944 بود که 12 کوپن ویژه دریافت کردم. کوپن‌هایی که میشد آنها را با 12 نخ سیگار یا 12 کاسه سوپ معاوضه کرد. ما مانند برده به شرکت‌های ساختمانی فروخته می‌شدیم و در ازای هر زندانی اردوگاه پول دریافت می‌کرد. این گونه بود که من به زندانی شماره 119104 تبدیل شدم. مرحله اول، ورود به اردوگاه. در مدت حضورم در اردوگاه واکنش‌های روانی زندانیان را در 3 مرحله مشخص مشاهده کردم. ورود، زندگی روزمره و آزادی. وقتی یک زندانی تازه وارد می‌شد، در حالت شوک قرار داشت. ما روزها در قطار، فشرده و بدون فضای کافی برای نفس کشیدن سفر کرده بودیم. هر واگن حدوداً 80 نفر را در خود جای داده بود. تصور می‌کردیم به لهستان برای کار اجباری می‌رویم. اما وقتی قطار در آیشویتس توقف کرد، وحشت وجودمان را فرا گرفت. نامی که مترادف با مرگ بود. برج‌های دیده‌بانی، سیم‌های خاردار
و صف‌های طولانی زندانیان را دیدیم. درهای واگن باز شد و زندانیانی با لباسهای راه و سرهای تراشیده وارد شدند. آنها سالم به نظر می رسیدند. ما را به سمت سوله ها هدایت کردند. این افراد کاپو نام داشتند. زندانیانی که نقش نگهبان را داشتند و برخلاف دیگران گرسنگی نمی کشیدند. حتی برخی از آنها در اردوگاه زندگی بهتری نسبت به قبل داشتند. به طرزی تلخ گاهی از نگهبانان واقعی هم بی‌رحم‌تر بودند. ما را به صف کردند. مردان و زنان جدا شدند. افسری با اشاره دست ما را به چپ یا راست هدایت می کرد. بیشتر افراد به سمت چپ فرستاده شدند. حرکتی ساده که سرنوشتشان را رقم زد. به من گفتند کسانی که به سمت راست می روند برای کار انتخاب می شوند و کسانی که به چپ می روند بیمار و ناتوان هستند. وقتی نوبت من رسید تمام تلاشم را کردم تا سالم به نظر برسم. مردی که جلوتر از من بود مرا به سمت راست هدایت کرد. سمت چپ یعنی مرگ. 90% کسانی که به آن سو رفتند ظرف چند ساعت کشته شدند. آنها را به ساختمانی با عنوان حمام بردند، اما به جای آب گاز از دوشها خارج می شد. بعدها فهمیدم دوستم که به سمت چپ رفته بود در همان اتاقهای گاز سوزانده شده است. در آنجا جان انسان هیچ ارزشی نداشت. ما که به سمت راست رفته بودیم برای کار برده شدیم. همه وسایلمان را گرفتند. ما را مجبور کردند ظرف چند دقیقه کاملا برهنه شویم و سپس از سر تا پا تراشیده شدیم. دیگر خودمان را نمی شناختیم. وقتی زیر دوش ایستادیم خوش شانس بودیم که آب جاری شد نه گاز. ما کاملا برهنه، بی‌هویت و لرزان منتظر آینده‌ای نامعلوم ایستاده بودیم. مرحله دوم، زندگی روزمره و روزهای ناامیدی. آن شب در سلولی بسیار کوچک 8 نفر خوابیدیم. فقط 2 پتو برای همه داشتیم. خوابیدن تقریباً غیر ممکن بود، اما همان چند ساعت اندک فرصتی برای فرار از درد بود. ماها مسواک نزدیم، لباس عوض نکردیم و حمام رفتن به رویایی دست نیافتنی تبدیل شده بود. کار سخت تاولهایی روی دستهایمان ایجاد می کرد، اما دارویی وجود نداشت. خودکشی با لمس سیمهای برقدار فکری بود که از ذهن همه ما عبور کرده بود. ترس از اتاقهای گاز و مرگ دائمی سایه‌ای سنگین بر زندگیمان انداخته بود. نگهبانان بدون دلیل ما را کتک می‌زدند. زندگی برایمان بی‌معنا شده بود. یکی از زندانیان به ما گفت اگر می‌خواهید زنده بمانید باید خود را برای کار سالم نشان دهید. زندانیانی که امیدشان را از دست داده بودند موزلمان نام داشتند و به مرگ فرستاده می‌شدند. کم کم به همه چیز عادت کردیم. رنج آنقدر تکرار شد که دیگر احساسی نسبت به آن نداشتیم. نه درد، نه ترحم، نه ترس. تنها یک خلأ عمیق در درونمان باقی مانده بود. غذای ما ناچیز بود. تکه‌ای نان و سوپی رقیق. بدنهایمان تحلیل می رفت و به اسکلت تبدیل می شدیم. تنها آرزویمان زنده ماندن بود. هر شب می گفتیم یک روز دیگر هم گذشت. در میان این جهنم گاهی درباره غذاهای مورد علاقه‌مان حرف می زدیم. دستور غذا رد و بدل می کردیم و رویای بازگشت به خانه را در سر می پروراندیم. معنای زندگی در دل رنج.
در زمستان 1945 بیماری تیفوس در اردوگاه شیوع یافت. بسیاری جان باختند. من هم بیمار شدم. اما برای زنده ماندن ذهنم را مشغول نگه داشتم و در فکرم سخنرانی می نوشتم. حتی روی تکه های کاغذ کوچک یادداشت می کردم. در این شرایط فهمیدم که حتی اگر بدن انسان شکسته شود، روح او می تواند همچنان آزاد باقی بماند. ایمان، امید و عشق نیرویی برای ادامه دادن بودند. روزی هنگام کار یکی از زندانیان درباره همسرش صحبت کرد. آن لحظه تصویر همسرم در ذهنم زنده شد. فهمیدم که عشق حتی در غیاب می تواند انسان را زنده نگه دارد. آن روز برای اولین بار معنای واقعی عشق را درک کردم. انسان از طریق عشق نجات می یابد، حتی اگر هیچ نداشته باشد. خاطره عزیزان می تواند امید را زنده نگه دارد. این همان چیزی بود که معنا درمانی به من آموخت. اینکه حتی در بدترین شرایط می توان دلیلی برای زندگی پیدا کرد. مرحله سوم، آزادی. زندانیان بیمار تا حدی مورد ترحم قرار می گرفتند. به این معنا که اجازه داشتند تمام روز روی تخت‌های چوبی در سلول‌هایشان دراز بکشند و مجبور به کار نبودند. با این حال غذای بیکیفیت دریافت می‌کردند و هیچ دارو یا وسایل پزشکی در اختیارشان نبود. یک پزشک از من خواست تا کمک کنم تا بیماران را درمان کنیم و من به اردوگاهی برای بیماران در بایرن فرستاده شدم. جایی که وظیفه داشتم در سلولی با 50 بیمار کمک کنم. همه آنها تب شدید داشتند و دچار هذیان بودند. آوردن وسایل پزشکی برای سلول ما وظیفه من بود، اما این وسایل فقط شامل 10 قرص تب بود. فقط بدحالترین بیماران نصف آسپرین دریافت می‌کردند. برای کسانی که دیگر امیدی به نجاتشان نبود، هیچ دارویی وجود نداشت. نبض هر بیمار را می‌گرفتم و بعد به گوشه‌ای می‌رفتم، جایی که می‌توانستم منظره بایرن را ببینم، در حالی که اطرافم پر از اجساد کرم زده بود. در آن لحظات خودم را در آن منظره بیرون گم می‌کردم و خیره می‌ماندم. شرایط در اردوگاه‌های کار اجباری روز به روز بدتر می‌شد. ما درست در لبه یک میدان جنگ ایستاده بودیم. در همین زمان من و یکی از همبندانم تلاش کردیم از اردوگاه فرار کنیم. قرار بود بیرون از اردوگاه فردی با مدارک جعلی و لباس فرم به ما کمک کند تا فرار کنیم. به سلول برگشتیم تا چند وسیله جمع کنیم. یک مسواک، چند وسیله غذاخوری و دستکش‌های پاره را داخل یک کیسه گذاشتم. اما تقریباً بلافاصله احساس پشیمانی شدیدی کردم. چطور می توانستم بیماران همبندم را رها کنم؟ تصمیم گرفتم یک بار دیگر دور سلول‌ها بگردم و آنها را ببینم. در یکی از این بازدیدها یکی از بیماران پرسید: تو هم داری می روی؟ در چشمانش ناامیدی عمیق و درد شدیدی دیده می شد. به همراه هم که بیرون منتظر بود گفتم: نمی توانم فرار کنم. اما آخرین روز من در اردوگاه زمانی فرا رسید که جبهه جنگ به ما رسید. همه نگهبانها و کاپوها فرار کرده بودند و زندانیان دست جمعی در حال تخلیه بودند. همه بایستی قبل از غروب اردوگاه را ترک می‌کردند، چون قرار بود کل اردوگاه سوزانده شود. فقط بیماران باقی مانده بودند، همچنان تبدار و بیهوش در سلول‌ها. من و همراهم آماده رفتن بودیم. به ما دستور داده شد
3 جسد را بیرون اردوگاه دفن کنیم. هر کدام کوله پشتی خود را برداشتیم تا فرار کنیم، اما درست در همان لحظه دروازه اردوگاه باز شد و ماشینی با پرچم بزرگ صلیب سرخ وارد شد. آنها نمایندگان صلیب سرخ بین‌المللی بودند و به ما اطمینان دادند که حالا امن هستیم. دارو و سیگار بین ما پخش و شروع به تخلیه اردوگاه کردند. من و همراهم در کنار بیماران تیفوس در سلول ماندیم. نیمه شب پزشکان رسیدند و با فریاد از ما خواستند خودمان را بپوشانیم. صدای تیراندازی، توپ و تفنگ همه جا را پر کرده بود. ما درست وسط میدان جنگ بودیم. اما با طلوع صبح همه چیز ناگهان آرام شد. بیرون اردوگاه پرچم سفید برافراشته شد و این نشانه پایان سفر من به عنوان زندانی شماره 119104 بود. در نهایت تجربه‌های ویکتور فرانکل به ما یادآوری می‌کنند که مهم نیست با چه چالش‌هایی روبرو هستیم. همیشه می‌توانیم معنای برای زندگی بیابیم. اگر این روایت برای شما الهام بخش بود، پیشنهاد می‌کنم این کتاب را به طور کامل مطالعه کنید تا درک عمیق‌تری از آن پیدا کنید. امیدوارم این کتاب در این شرایط روزهای سخت برای مردم کشورم ایران نیز الهام بخش و کمک کننده باشد. تا ویدئوی بعد در صلح، آرامش و امنیت باشید. خدا نگهدار.